سلام. ویدیوی امشب در رابطه با پرونده جنایی هستش که مربوط به کودکانه. بریم که با هم دیگه بشنویم. صبح یک روز پدر مادر ژنو رو آماده میکنن تا ببرن مهد کودک. مادر ژنو رو میبوسه و اونو توی ماشین میذاره. سپس وقتی که به مهد کودک میرسن اون رو به اونجا میذاره و باهاش خداحافظی میکنه. غافل از این که این آخرین بوسه‌ای هستش که به گونه‌های ژنو کوچولو میزنه. مادر که با خیال خام خود اون رو به یک جای امنی سپرده رهسپار میشه به سمت سر کارش. زمانی که ژنو در مهد کودک در حال گریه کردن و بیقراری بوده، کارگر مهد کودک اون رو از توی تخت به پایین میاره و اون رو روی تشک بازی میذاره. ژنو که خیلی گریه میکرده و بیقرار بوده، حوصله کارگر مهد کودک رو سر میبره. کارگر مهد کودک از اون میخواد که ساکت بشه و بدونه که توجه کنه که اون چه نیازی داره که داره گریه میکنه، بهش بی‌توجهی میکنه و مدام ازش میخواد که ساکت بشه و بهش میگه که دوست داشتم که باهات دوست باشم، ولی به خاطر گریه هایی که میکنی این شانس رو از دست دادی. در آخر تصمیم میگیره که این کودک رو ساکت کنه، اما به روش خودش. اون میاد سر ژنو رو داخل یک کیسه میکنه. زمان حدود 90 دقیقه میگذره و ژنو توی این 90 دقیقه برای جون خودش دست و پا میزنه، ولی سرانجام جون خودش رو از دست میده. زمانی که به دادگاه احضار میشه تا بخواد از خودش دفاع کنه، اول زیر بار نمیره. ولی با توجه به اینکه توی اون مهد کودک دوربین‌های مدار بسته بوده، قاضی به اون میگه که قبل از اینکه این کودک فوت کنه تو با اون رفتار بیرحمانه‌ای داشتی. سرانجام دادگاه برای اون 14 سال حبس اعلام میکنه که به نظر من برای این زن شیطان صفت 14 سال حبس اصلا حکم خوبی نبود. حداقل برای این زن باید حبس ابد اعلام میکردن. پرونده بعدی مربوط به یک دختر 10 ساله میشه که به یک قتل درجه 1 متهم میشه. در تصویر میبینید که پدر مادر اون دارن بهش دلداری میدن و از خانواده داغدار طلب بخشش دارن. این کودک که از مشکلات شدید روحی و عاطفی رنج میبرده با پدر مادر خودش در مهد کودک زندگی میکرده. یه روز وارد اتاق کودکان میشه و به سرش میزنه که یکی از بچه‌های اونجا رو بغل کنه. اسم یکی از اون بچه‌ها جکسون بوده که 9 ماه بیشتر سن نداشته. بعد از اینکه اونو بغل میکنه یه دفعه اونو به زمین میزنه. بعد از چند دقیقه بچه شروع به گریه و بیقراری‌های شدیدی میکنه. با خودش فکر میکنه که بهتره با کفشش تو صورت اون بزنه و اون ساکت بشه. بعد از اینکه چند بار این کارو میکنه کودک به کما میره. بعد از 2 روز اون کودک جون خودش رو از دست میده. زمانی که دستگیر میشه اول زیر بار نمیره، ولی بعدش میگه که میخواسته اونو ساکت کنه. تنها چیزی که برای خانواده داغدار مونده خاطرات کودکی اون بچه و اسباب بازی‌های مورد علاقشه. پرونده بعدی مربوط به آیانا هستش. زمانی که آیانای 7 ساله روی کاناپه مادر بزرگش توی عصر تابستونی دراز کشیده بوده و خوابیده بوده، به امید اینکه استراحتی کنه و بلند شه با دوستای خودش بازی کنه، جون خودش رو روی همون کاناپه از دست میده. آیانا استنلی جونز که در خونه مادر بزرگش خواب بوده، توسط یک پلیس که به اشتباه و به خاطر بی احتیاطی با یک نارنجک کشته میشه. افسر پلیس زمانی که به دنبال یک متهم به داخل آپارتمان اینها بوده، تصمیم میگیره که یه نارنجک رو سمت خونه اونها پرتاب کنه و این باعث کشته شدن آیانای 7 ساله میشه. افسر دیترویت در 2011 محاکمه میشه. زمانی که اون رو محاکمه میکنن در دفاع از خودش میگه که وقتی که میخواسته نارنجک رو به داخل خونه پرتاب کنه دید درستی نداشته و نمیتونسته ببینه که کی روی کاناپه خوابیده. بعد از اون یه ادعای دیگه میکنه که میگه مادر بزرگ آیانا به سمت اون حمله کرده و زمانی که نارنجک توی دست اون بوده به صورت اون یک سیلی زده
و این باعث شده که نارنجک از دستش پرت بشه و داخل خونه اونا منفجر بشه که دادگاه این ادعا رو بررسی میکنه و اون رو رد میکنه چون جای انگشت مادر بزرگت آیانا روی اون اسلحه نبود. این پرونده تا سال 2015 در جریان بوده، ولی وقتی که آخرین دادگاه برگزار میشه دیترویت از خودش دفاع میکنه و میگه که بیگناهه و سرانجام اون رو مبرا از هر گناه و اشتباهی اون رو بیگناه اعلام میکنه و باعث میشه که خانواده داغدار آیانا یک داغ دیگه روی دلشون بمونه. امیدوارم یه روز این بی‌عدالتی‌ها از همه جای دنیا پاک بشه. ویدیو بعدی در رابطه با یک پسری هست به نام سامی که حدوداً 10 سال سن داشته. سامی که به خاطر ظاهرش مورد اذیت و آزار همکلاسیاش قرار میگیره، یه شب که خیلی دلش دیگه شکسته بوده تصمیم به خودکشی میگیره و بالاخره این کار رو انجام میده و جون خودش رو از دست میده. پدر مادر سامی بارها و بارها با مدرسه تماس گرفته بودن و از مدیر مدرسه خواسته بودن که با قلدرای مدرسه یک برخوردی بکنن تا جلوی این آزار و اذیت رو بگیرن. پدر سامی میگه این بچه‌ها هم از لحاظ روحی و عاطفی سامی رو مورد اذیت قرار داده بودن و هم از لحاظ جسمی. سامی به خاطر ظاهرش که عینک داشته و دندون‌هایی که بوده دائما مورد مسخره و تمسخر بچه‌ها قرار می‌گرفته. این آزار و اذیت‌ها از زمان ابتدایی تا زمان دبیرستان همراه با سامی بوده و توی این مدت مدرسه هیچ کاری نمی‌کنه و به این بچه‌ها اصلاً تذکر نمیده و این باعث میشه که سامی یه خشم فروخورده‌ای رو با خودش به همراه داشته باشه تا اینکه یه شب تصمیم میگیره که خودش رو بکشه. زمانی که پدرش بالای سر اون میرسه اون رو بغل میکنه ولی دیگه اون جونی در بدن نداشته و برای همیشه جون خودش رو از دست داده بوده. خب بچه‌ها ویدیوهای امشب به پایان رسید و اگر دوست داشتین این ویدیو رو لایک کنید، برام کامنت بذارید و منو دنبال کنید و اون زنگوله کنارشم بزنید که از ویدیوهای بعدی من با خبر بشید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.